زیر آفتاب تموز من به اندیشه سایه ایوان پدر می سوزم. در شب تیره شهر از درون چهار دیوار رموز چشم اندیشه خود را به قمر می دوزم. دوش از غربت زنبور به شهر آمدم، چون زبان گنگ زنبورکی چوبخورک ایوان پدر. این زمان غربت زن باز کجا خواهم برد؟ باد با کنار انساله من و ما دارد، آمد در شاهراه بیخودی رو و آ دارد. دستهای نورآلود شب چراغ ماهتاب را به پیشواز صبح می کشت. من از این شاهراه ترسویی گذر کردم، خیابان رودکی را پشت سر کردم. در خیرگی چراغ کوچه انبوه تنفروشان رو و آ دارند. یک دخترک شل با یک مرد کل من و ما دارد. برگ‌های زی کناری پیر فرو می افتاد، پای پاهای مرا گم می کرد. چوز در کوچه ویرانی شهر باز هم هم می کرد. دیو سیاه شب دوشیزه فرنگی روز مرا ربود، همراه یک شمال در کوچه های شهر شب درویش صورتم. در کوچه های شهر شب برفی تنی نبود، در کوچه های شهر شب امشب زنی نبود. امشب شهر شب خیالم خالی می نمود. روی خرک نشستم و ناگاه خزان شدم. من با شمال و با نگه هر سو وزان شدم. یک گورگ در سیاهی شب زله می کشید. در گوش من سفیدی حرفی زنی نبود، در موی من سفیدی برفی تنی کی بود؟ دیو سیاه شب دوشیزه فرنگی روزی مرا چی کرد؟ اینها همه یک قصه بود و نبود بود، یا بود یا نبود. مهمان شهر من از ماچین و خیتای، از امریکا و آسیا با چشم تنگ خود، با یک نگاه وحشی غش‌آوری کجش اندام شهری دختران یوبک پوش را می آلد و گذشت. من روی یک خرک نظاره می کنم. مهمان شهر من پاهای خیش را در سبزه های شهر من می مالد و گذشت. گویا که دیو و دد، یعجوج و معجوج ز افسانه کوچ بسته بر دنیای ریالی، مانند من در شهر یک افسانه باف نیست.